با کمترین مواد این کیک شکلاتی فوق‌العاده خوشمزه رو بدون بیکینگ پودر، بدون شیر و روغن به راحتی ظرف نیم ساعت میتونید آماده کنید. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. این کیک اسفنجی فوق‌العاده راحت و خوشمزه رو میتونید برای انواع مناسبت‌ها برای خامه کشی ازش استفاده کنید. بریم که با هم درستش کنیم. 4 عدد تخم مرغ همدمای محیط رو داخل ظرف میریزیم. یه مقدار خیلی کم با همزن هم میزنیم تا از اون حالت لختگی خارج بشه. بعد از اون 160 گرم شکر رو به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل به تخم مرغ ها اضافه میکنیم. با دور تند همزن حدود 3-4 دقیقه هم میزنیم تا به این مرحله برسه. موادمون باید کاملا پفدار، کشدار و حجیم بشه. - 150 گرم آرد رو با 2 قاشق غذاخوری حدود 20 گرم پودر کاکائو روی موادمون الک میکنیم. برای دوستانی که ترازو ندارن مقدار مواد رو به پیمانه داخل کپشن می نویسم تا اون دسته از عزیزان هم بتونن بدون ترازو این کیک رو آماده کنن. به صورت دورانی خیلی آهسته مواد رو هم بزنید. به هیچ عنوان زیاد هم نزنید که پف موادتون بخوابه. اگر پف مواد بخوابه کیکتون خیلی زیاد دیگه پف نمیکنه. پس حواستون حتما به این نکته باشه. فر رو با دمای 180 درجه کامل از قبل گرم کرده باشید. ظرف کیکتون رو تهش رو یه مقدار با روغن جامد یا کره چرب کنید و مواد کیک رو داخل ظرف بریزید. روی مایع رو کامل صاف کنید و بعد ظرف رو میذاریم داخل فر به مدت 25 تا 30 دقیقه. بعد از اینکه کیک کامل پخته شد از داخل فر خارج میکنیم. بعد از سرد شدن روی اون رو هر طور که دوست داشتید میتونید تزیین کنید. من با سس شکلات تزیین کردم و کمی هم پودر پسته و بعد آماده سرو هست. همونطور که گفتم این کیک رو شما میتونید برای انواع مراسمات از جمله تولدها و برای خامه کشی از این کیک فوق‌العاده خوشمزه و راحت استفاده کنید. اگر به این سبک آموزش ها علاقه دارید پیشنهاد میکنم که حتما این ویدیو رو از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.